اگر به دنبال این هستی که با یک نرم افزار پرقدرتی مثل روید در دنیای معماری حرفی برای گفتن داشته باشی، کانالتو درست انتخاب کردی. سلام، من الهام کیانی هستم با جلسه پنجم از سری جلسات آموزشی نرم افزار روید در کانال یوتیوب الهام آرکن لایف در خدمت شما هستم. در جلسه گذشته ما آکس بندی انجام دادیم و ستون گذاری کردیم. اگر احیانا شما جلسه گذشته رو ندیدید، برای دسترسی راحت ترتون من لینکش رو در بالا میذارم و همچنین در دیسکریپشن میذارم. و اگر احیانا قسمت های قبل هم ندیدین، یعنی لیول ها رو آموزش ندیدید هنوز، من پلی لیست رو در پایین در دیسکریپشن میذارم. حتما از پای نگاه کنید، نکات بسیار مهمی توش ذکر شده که در طول پروژه بهش نیاز دارید و ازش استفاده میکنید. دوستان، ما میخوایم امروز با فونداسیون منفرد یا آیزولیتد شروع کنیم. به تب استراکچر میریم و در اینجا در قسمت فاندیشن میبینید که 3 حالت فونداسیون وجود داره: آیزولیتد، وال و اسلب. آیزولیتد رو میزنیم. حالا فعلا نمیخوایم سیف کنید. ادیت تایپ رو میزنیم، لود رو میزنیم. ما میخوایم یه فاندیشن مربع پیدا کنیم که میریم توی RVT مون، Library English و Structural Foundation. یه مکعب مربع انتخاب میکنیم، اوپن میکنیم. اوکی، الان ما اینو لود کردیم. اینجا میریم داخل میریم داخل پراپرتی و فونداسیون مورد نظرمون رو انتخاب میکنیم. وارد ادیت تایپش میشیم، یه دوپلیکیت میگیریم. ما مثلا یه فونداسیونی میخوایم با ابعاد متفاوت از این. اوکی، مثلا مینویسیم my foundation. اوکی، میخوایم فاندیشنمون 1200 در 1200 در 45 سانت باشه. اوکی میکنیم. خب الان مای فاندیشن من رو این ابعاد تنظیم شده. بهترین حالت گذاشتن فونداسیون حالت اد کالمزه. شما از اد گریدز هم میتونید استفاده کنید، ولی وقتی که اد کالمز رو بزنید اینطوری مطمئن میشید که تمام فونداسیون ها در زیر کالم ها قرار گرفتن. اد کالم رو میزنید، همه کالم ها رو انتخاب میکنید و اوکی. میریم به اینجا یه وارنینگ میده. ببینیم چه وارنینگ میگه. An attached structure foundation will be moved to the bottom of the column. این در واقع داره میگه که میره به زیر کالم. اوکی دیگه، درسته دیگه، یه طبقه باید بره زیر. خب بریم تو 3D. میبینیم چقدر قشنگ اینجا تمام فاندیشن هامون در زیر ستون هامون قرار گرفتن. بیاین یه دونه الیویشن رو باز کنیم ببینیم. اینا ستون ها هستن، این هم فاندیشنمون هست، فونداسیونمون هست که در زیر ستون ها واقع شده هست. بچه اینجا یه گزینه ای داریم، نگاه کنین. این مکعب مربعی که اینجا هستش اسمش ویژوال استایله. این در حالت 3D خیلی کاربرد خوبی داره. نگاه کنین وقتی ویژوال استایل رو میزنیم چند حالت داره. وایر فلایم که به صورت وایر نشون میده، تمام خطهای داخل هر حجمی رو نشون میده. میبینین؟ سکشن باکسش رو ببندم که مزاحمون نشه. هیدن لاین یعنی فقط خطهای دور رو نشون میده، یعنی سایت ها، گوشه ها، کرف ها، اینا رو نشون میده. خطهای داخلی حجم اصلا نشون نمیده. بعدی شیدد یعنی یه رنگ بهشون میده که این شیدد قابل تنظیمه و من بعداً توی توضیحاتی که برای وال و
فلور میدم حتما براتون توضیح میدم که این شیدد رو چجوری به رنگ‌های مختلف میتونین تغییر بدید. میبینید یه دونه هست consistent colors که این هم باز رنگش قابل تغییره. یه دونه از تکسچر، یعنی یه تکسچری بهش میده، ببینید حالت تکسچرش رو نشون میده. و یه دونم هست حالت ریالیستیک، یه مقدار سرعت سیستم رو میاره پایین به خاطر اینکه میخواد به صورت ریل نشون بده. خب سرعت میاد پایین. این حالت ریل رنگ فوندانشنمون و ستونمون هست که من سعی میکنم که بیشتر روی حالت شیدد باشه یا اینکه روی حالت هیدن لاین باشه، بستگی به شرایط استفاده داره. حالا توی آموزش، در طول آموزش حتما من این موارد اشاره میکنم که کجاها بهتره که از چی استفاده کنیم. اوکی، دیدیم که فاندیشن ها دقیقا در زیر هر کدوم از این ستون ها قرار گرفتن. بچه این فاندیشن ها قابل تغییرن. شما اگر بخواید کل فاندیشن رو تغییر بدید، کل فاندیشن ها رو تغییر بدید، یه دونه فاندیشن انتخاب میکنید، رایت کلیک میکنید تو صفحه Select Instance Entire Project و مثلا میریم یه دونه مکعب مستطیل انتخاب میکنیم. دیدین همش با هم دیگه تبدیل شد. حالا اگر بخوایم یه دونش رو تبدیل کنیم، متفاوت قرار بدیم به هر دلیلی، یه دونه رو انتخاب میکنیم، میریم تو پراپرتیزش و یه فاوندیشن متفاوت براش میذاریم. این پایله رو بذاریم باشه که بعدا براتون توضیح بدم. یه فاوندیشن متفاوت با ابعاد متفاوت گذاشتیم. می‌بینید با بقیه سایزش فرق میکنه، یه مقدار متفاوته. یا حتی میتونید نگه داریم، لود کنیم و از اینجا یه فاوندیشن متفاوت اوپن کنیم. اوکی، که تفاوتش رو کاملا ببینید و محسوس باشه. میبینید؟ خب کنترل زی میزنم و حالت فاوندیشن مکعب مستطیل در بیاد و یه توضیحی بدم خدمتتون. بچه ها یه وقتهایی لازمه جهت فاوندیشن ها رو تغییر بدیم. چی کار میکنیم؟ یه فاوندیشن رو که میخوایم جهتش رو تغییر بدیم انتخاب میکنیم و با زدن هر بار اسپیس جهت فاوندیشن عوض میشه. و اگر همه فاوندیشن ها رو انتخاب کنیم و یا چند تا فاوندیشن ها با هم انتخاب کنیم، میتونیم یه دفعه همش رو با هم دیگه جهتش رو عوض کنیم. مثلا الان اینو دوباره برگردونیم جهت خودش، همه فاوندیشن ها رو انتخاب کنیم و جهتش رو عوض کنیم. ببینید چقدر راحت. شیفت رو میگیرم، اسکرول موس رو نگه میدارم و صفحه رو میچرخونم. ببینید جهتشون کاملا تغییر کرد. بچه من الان میخوام یه صفحه جدید باز کنم و یه سری فاوندیشن هایی رو بهتون نشون بدم که اومده گرید ها خیلی نزدیک همه و ستون ها نزدیک هم شدن و شناش کشی بینشون سخته. پس اگر بخوایم بین این دوتا شناش کشی کنیم دچار مشکل میشیم. پس بهتر از این روشی که من میگم استفاده کنیم. یه لحظه میرم من اون فایل باز کنم، دوباره برمیگردم. خب بچه ها من این گریدز ها رو کشیدم. یه نکته‌ای که اینجا میخوام خدمتتون عرض کنم اینه که وقتی ما جای گریدز ها رو عوض میکنیم، ستون ها کامل چون در گریدز ها رسم شدن، ببینید همراه با گریدز ها جاشون تغییر میکنه چون کاملا متصلن، قفلن به گریدز ها. و مورد بعدی که میخوام بهتون آموزش بدم توی این مرحله که بهتره الان یاد بگیرید، دیمنشنه. LI رو میزنیم، یه چند تا خط رسم میکنم با فاصله های متفاوت. اون مهم نیست فاصلش متفاوت باشه، ارتفاعش چقدر باشه و اینا. DI رو میزنم، دیمنشن، مخفف دیمنشن، شورتکات دیمنشنه. و من میخوام فاصله گذاری انجام بدم بین اینها. اندازه بین اینها رو
بیام بزنم توی رویت. اولین آبجکت رو انتخاب میکنم، میزنم روی دومین آبجکت و خارج صفحه کلیک میکنم. اینطوری فقط فاصله بین دو تا آبجکت رو نشون میده، دو تا آبجکت دو بعدی. بچه اینجا یه اسکیلی هست که هیچ ربطی به اسکیل پروژه نداره، فقط اسکیل نوشتاریه. ببینیم ما میتونیم از اینجا اسکیل رو زیاد کنیم، کم کنیم و یا با کاستوم اسکیل خودمون رو تنظیم کنیم. اوکی. کار بعدی که میتونیم با دیمنشن بکنیم اینه که اصلا خطا رو همه رو با هم دیگه اندازه بزنیم. دی آی رو میزنیم، شروع میکنیم به اندازه گذاری. اولین آبجکت، روی دومی کلیک میکنیم، بعد روی سومی کلیک میکنیم، روی چهارمی و پنجمی و آخری و در نهایت خارج از صفحه کلیک میکنیم. وقتی کلیک کردیم میبینیم که اندازه ها رو پشت هم بهمون داده و یه گزینه اینجا اضافه شده که خیلی کاربردیه. یه وقتی شما میخوایم فاصله بین خطوط رو یک اندازه کنی و به صورت دستی این کار کردن خیلی سخت میشه، مجبوری دوباره خطوط رو پاک کنید و با آفست مشخص رسمش کنید. پس میایم چیکارش میکنیم؟ این دکمه رو اینجا میزنیم. وقتی EQ رو بزنیم فاصله بین خطوط همه یکسان میشه و به صورت مساوی میشه. پس ما الان یاد گرفتیم که چجوری اندازه گذاری کنیم. خب اینا رو پاک کنیم. قبل از اینکه پاک کنم بچه‌ها مسیر اصلی دیمنشن رو بهتون آموزش بدم. ببینید تمام آپشن های مربوط به دو بعدی ها یعنی انوتیت ها در تب انوتیشن قرار داره. نه انوتیت رو میزنی، میری الاین رو میزنی و دیمنشن باز میشه و شما باز هم میتونین الاین رو انتخاب کنید و شروع کنید به اندازه گذاری کردن. ولی بهترین کار اینه که شما شورتکاتش رو استفاده کنیم و دی آی رو بزنین از همون اول. اوکی اینو دیگه احتیاج نداریم، فعلا پاک میکنیم. بریم سر پروژمون. خب بچه ها ببینیم ما الان میخوایم ببینیم فاصله بین این دوتا چقدره. یه دی آی میزنیم، فاصله بین این دوتا گریدزمون 1.70 متر. بچه ها این دیمنشن ها نکته ای که داره قابل تنظیمه. الان بر اساس متر میخوایم تنظیمش کنیم. ادیت رو میزنیم وقتی در حال انتخابه و میایم پایین و در قسمت یونیت فرمت میایم اینو میذاریم رو میتر، راوندینگش رو میذاریم روی 2 decimal places، سیمبولش هم میذاریم رو ام و همچنین alternate یونیتش رو میذاریم روی میتر، 2 decimal و میتر. اوکی اپلای. اوکی دیمنشن اونم از این به بعد بر اساس متر میشه. پس ما تنظیمات دیمنشن و موارد مربوط به دیمنشن هم در این مرحله یاد گرفتیم. 1.70 میبینید فاصلش خیلی کمه. بریم یه بار دیگه فونداسیون آیزولیتد بذاریم. میایم وارد تب استراکچر میشیم، فاوندیشن آیزولیتد، یه مکعب مستطیل انتخاب میکنیم و از کالمز رو میزنیم. ببینید تمام کالمز ها انتخاب شد. اینجا اتفاقی که افتاده یه سری از کالمز ها انتخاب نشد بچه ها. چرا؟ چون فاصله بین اینها انقدر کم بود که نمیتونست فونداسیونی با این ابعاد اینجا جایگذاری کنه. بیاین دوباره کنسل کنیم. یه فونداسیون کوچیک‌تر بیایم. بیا همینو ادیت کنیم. دوپلیکیت بگیریم و ابعادش رو بیایم کوچیک‌تر کنیم. به جای 2400 بذاریم همون 1200 در 1200 در همون 45. اوکی. نه میخواستیم مکعب مستطیل باشه. در 1400. اوکی. اینجا میایم تغییر میدیم 1400 1200 و اینم که میخوایم. اوکی. حالا از کالمز بزنیم ببینیم که
اندازه هایی که دادیم مناسب فاصله بین اینها هست یا نه؟ بله اوکی شد. بچه ها الان وقتی اوکی رو بزنیم فاوندیشن ها همونطور که قبل گفتم یه وارنینگ میده، میگه که میره زیر ستون قرار میگیره. این تو سه‌بعدی یه نگاه بکنید. الان زیر ستون ها کامل قرار گرفته. کاری که میخوایم بکنیم چیه؟ اینه که بیایم از یه تریک استفاده کنیم به اسم دابل فاوندیشن. دابل فاوندیشن زمانی استفاده میشه که این فانداسیون ها انقدر به هم نزدیکن که شناسکشی بینشون تقریبا امکان پذیر نیست. پس بهتره که از یه فاندیشن، از یه فانداسیون استفاده کنیم که هم منسجم تر بشه، هم شناسکشی بین بقیه ستون ها و بین بقیه فاندیشن ها راحت تر بشه. چیکار میکنیم؟ میایم همه این فاوندیشن های دوتایی رو پاک میکنیم، اینه که خیلی نزدیک به همن. میتونیم یه دونه select visible in view بزنیم، با shift این چند تا دونه رو حذف کنیم، اینا رو دیلیت کنیم. بعد دوباره بیاین توی structure isolated رو بزنیم و این دفعه بیایم بزرگترین مکعب مستطیل رو انتخاب کنیم و سعی کنیم که دقیقاً بذاریم وسط دو تا ستون. الان داره بهمون پیام میده که خب داره در زیر ستون ها قرار میگیره که با این قضیه خب اوکی دیگه. اسکیپ رو میزنیم. بچه ها یه دونه دستور اینجا میخوام بهتون یاد بدم به اسم دستور کپی. شما وقتی این فاوندیشن رو نگه میدارید، یعنی روش کلیک میکنید، اینجا یه گزینه ای میاد به اسم کپی که این شکلیه. اینجا 3 تا دایره داره، 2 تا دایرهش پره. کلیک میکنیم. بعد از هر قسمتی که میخوایم میگیریم مثل کت و در قسمت بعدی قرار میدیم. فقط باید جاشو تغییر ندیم. میبینید؟ حالا به خاطر اینکه سرعتمون بالا بشه، به جای اینکه دونه دونه این کارو بکنیم، تمام اینها رو انتخاب میکنیم، کپی میگیریم، از سر گریدز بی میگیریم میذاریم روی گریدز دی. میبینیم بچه ها کاملا یه فونداسیون تمیز و قابل استفاده داریم. میبینین دیگه هیچ مشکلی برای شناسکشی وجود نداره. به این فونداسیون چی میگن؟ دابل فاوندیشن. خب اوکی بچه یه وقتایی میبینید که قرار دادن فاوندیشن دقیقا در وسط دو تا ستون سخت میشه. خب حالا میایم از دیمنشن استفاده میکنیم. ما فرض میکنیم که این ستون رو وسط قرار ندادیم، مثلا اینجا گذاشتیم، میخوایم برگردونیم سر جاش، مثلا میخوایم برگردونیم در جای مناسبش قرار بدیم. یه دیمنشن میزنیم از اینجا تا اینجا. خب 1.70 درسته؟ اسکیپ میزنیم، این فاوندیشن انتخاب میکنیم. میبینید فاصله بین گریدز تقریبا از وسط، نه دقیقا از وسط فونداسیون رو تا گریدز A رو بهمون داده، ولی ما از گریدز B میخوایم تا وسط فونداسیون. این نقطه ها رو میبینید که اینجاست، میگیریم و میکشیم میاریم رو گریدز B. خب حالا باید این فاصله رو تنظیم کنیم، یعنی فاصله وسط این فاوندیشنمون با گریدز بیمون. اینو انتخاب میکنیم. 1.70 رو که تقسیم بر 2 کنیم میشه چند؟ 85 سانتی حدوداً. اینتر میکنیم و ببینید دقیقاً سر جاش قرار گرفت. اینم برای مواردی که شما نتونستید به صورت دستی سر جاش قرار بدین، چون همیشه انقدر راحت نیست که راحت دقیقاً وسط قرار بگیره. یه وقتایی مثلا عدد پیچیده یه ذره عدد تقسیم کردنش سخته، جای قرارگیری ستون ها مناسب نیست، پس شما به همین راحتی نمیتونید دقیقاً بین دو تا ستون قرار بدید و در فاصله مناسب قرار بگیره. پس بهتره که از این روش استفاده کنیم. پس دیمنشن رو میزنید و از طریق دیمنشن وسط ستون و وسط فونداسیون رو پیدا میکنید و فاصلهش رو تا گرید تعیین میکنید. خب بچه بیاییم بریم یه دونه فوندیشن دیگه ای بهتون یاد بدم که خیلی عمل کردش مثل آیزولیتده.
ولی یکم متفاوته. بریم به فایل اولی. اینا. خب این فاندیشن رو بیایم پاک کنیم. چیکار میکنیم؟ رایت کلیک میکنیم، سلیکت آن ویزیبل ویو رو میزنیم و دیلیت میکنیم. اوکی. ما الان میخوایم یه فاندیشن یاد بگیریم به اسم پای فاندیشن که این عملکردش مثل عملکرد فونداسیون منفرده، ولی یه چیزی که اینجا باید خیلی بهش توجه کنید اینه که میزان فرو رفتگی در خاک درش خیلی مهمه. یعنی به چه میزانی این در خاک فرو میره، یعنی به سفتی و سستی خاک بستگی داره و اینکه ما میایم یه دونه لول در حالا حدوداً 7 متری زیر 0 و 0 رسم میکنیم که قشنگ پایلامون تا 7-8 متر بره زیر زمین و در خاک مستحکم بشه. که من قبلا این کار کردم، دیگه وقتتون رو نمیگیرم. من قبلا آموزش دادم که چجوری فایل رسم کنید، چجوری لول رسم کنید. بیاین داخل الیویشن بشین ببینید. بذار اینم بهتون یاد بدم. بچه یه وقتایی میبینید وقتی که یه دونه الیویشن رسم میکنید، دو تا الیویشن میره تو هم دیگه. خب اگه دو تا الیویشن رفت تو هم دیگه، وقتی روی یه دونه الیویشن کلیک میکنی یه علامت شکستگی اینجا داره. وقتی بزنید روش، این الیویشن بهتون اجازه رو میده که جابجا کنید. میتونید اینو بالا ببرید، اینورتر بیارید، اینورتر بیارید، اینطوری بذارید. هر مدلی که خودتون براتون راحت بود و صلاح دیدید. اوکی. یه کنترل زیرو میزنم که با حالت اولیش برگرده. برگردیم به 3D. بچه اینو میذارم رو حالت تاپ که از بالا ببینیم ستون ها کجا قرار دارن. خب به تب استراکچر میریم و آیزولیتد رو میزنیم. ادیت تایپ میریم، لود فامیلی رو میزنیم و از اینجا میتونیم یه دونه فایل وارد کنیم. از جای دیگه ای که میتونیم ما فایل رو وارد کنیم، یه structure foundation وارد کنیم. اینجاست. بذارید اینو ببندم. میریم توی اینسر، لود فامیلی رو میزنیم و از اینجا وارد RBT میشیم. دوباره structure foundation رو پیدا میکنیم و یه دونه از این پایل ها رو انتخاب میکنیم. پای فاندیشن این انتخاب میکنم، اوپن میکنم. روید به صورت هوشمندانه اینو میبره میذاره جایی که باید قرار بگیره. میریم وارد پراپرتیز میشیم. ببینید اینجا اضافه شده. یه دونش رو انتخاب میکنم. دوباره وارد ادیت تایپش میشیم. یه دونه دوپلیکیت میگیریم و به هر عددی که بخوایم تغییرش میدیم که عددش الان برای ما مناسبه. اصلا لازم نبود این کار کنیم. عددش 2000 در 2000 در 900. خب یه اندازه مناسبیه. اوکی میکنیم. وارد تب چی میشیم؟ تاپ آف فودینگ. دوباره میریم استراکچر، آیزولیتر، این که در حالت انتخابه. از کالمز رو ببخشید از کالمز رو میزنیم، تمام ستون ها رو انتخاب میکنیم و اوکی میکنیم. دوباره وارنینگ میده، میگه که خب اینجا نمیتونید ببینید اینو، باید وارد 3D بشید. اوکی 3D رو از این بالا میزنیم، وارد 3D میشیم، اسکیپ رو میزنیم و اوربیتش میکنیم. همونطوری که گفتم دکمه شیفت رو نگه میداریم، دکمه اسکرول روی موس رو نگه میداریم و شروع میکنیم به اوربیت کردن. بیاییم روی کانسیستر کالر بذاریم یا روی تکسچر. ببینید بچه ها چقدر عالی و فوق‌العاده داخل خاک میره. اگر بیایم یکی از الیویشن ها رو انتخاب کنیم میبینیم که کامل رفته زیر خاک. ببینید این الیویشنیه که الیویشن وست رفتیم. این لولیه که من اضافه کردم آخر سر گفتم 7 متر میره زیر زمین. همینطور که میبینیم
این پایل ها کاملا رفته تو دل زمین و اگر بیایم اینجا و از تکسچر استفاده کنیم یه نمای بهتری ازش داریم و خیلی فوق العاده. بریم به اون فایل قبلیمون، پروژه قبلیمون. این فاوندیشن ها رو پاک کنیم کلا. Visible in view delete، دوباره select all instance entire project و delete. خب میریم رو تاپ آف فوتینگ. بچه‌ها من میخوام الان بهتون کشیدن فونداسیون اسلاب یاد بدم، یا فونداسیون یک پارچه. همونطور که میدونید معمولا فونداسیون گسترده یا یک پارچه برای خاک‌های سست استفاده میشه که هزینه بسیار بالایی داره. از معمولا زمین کوچیک خاک سسته و ستون‌ها نزدیک به همه. اوکی، ما یه ذره میایم این ستون‌ها رو جاشو تغییر میدیم که شبیه سازی مناسبی بشه. اینم که قبلا حتما خدمتتون گفتم که ستون‌ها به گریدز ها اینم پاک میکنیم. کاملا وصل میشه و با حرکت هر گرید ستون هم حرکت میکنه. بریم گریدز هامون هم یه ذره کوتاه کنیم که مرتب بشه. اینه یه ذره جاش تکون خورده دیگه، قفل نیستن، میبینین؟ خب اینطوری مرتب شدن. حالا کاری که ما میخوایم بکنیم، بریم فونداسیون اسلب بکشیم یا فونداسیون گسترده. میریم وارد استراکچر میشیم. از طرح استراکچر اسلب رو میزنیم. اسلب دو تا گزینه داره: Structural Foundation Slab، Floor Slab H. فعلا میریم اینو میزنیم تا من بعدا اینو براتون توضیح بدم. Structural Foundation Slab. یه اسلب از اینجا انتخاب میکنیم از قسمت Property و وارد قسمت Draw میشیم. از قسمت Draw این مستطیل رو ما پیک میکنیم و در قسمت آفست بهش ضخامت اسلبمون رو میدیم، مثلا 60 سانت، و میایم اینجا و یه مستطیل رسم میکنیم و اوکی و میریم به قسمت 3D ببینیم چیکار کردیم. میبینیم اسنپ به صورت یک پارچه در زیر ستون ها کامل قرار گرفته. حالا به خاطر اینکه اسلپ های محکمتر و مستحکمی داشته باشیم، دوباره چیکار میکنیم؟ میریم وارد تب استراکچر میشیم، اسلب رو میزنیم و فلور اسلب اج رو میزنیم. این چیکار میکنه؟ این که فرو رفته، یه لبه های فرو رفته داخل خاک میده که فونداسیون ما رو خیلی محکم میکنه. یه مقدار سفر اسکرول میکنیم به سمت بالا. اسلب اج هم که داریم و میایم لبه های خارجی زیرین رو پیک میکنیم و اسلب اج ها ببینید دقیقا میشینه زیر این اسلب گستردمون، ببخشید فونداسیون گستردم. بیایم بزنیم حالت ریالستیک. ببینید واقعا چقدر جذابه. کاملا کار به صورت اصولی و حرفه‌ای داره انجام میشه. خب تا اینجای کار رفتیم داخل تب استراکچر و Isolated Foundation و Slab Foundation رو به صورت کامل یاد گرفتیم و مسلط شدیم. یه دونه بچه ها میمونه وال فاوندیشن که این رو میذاریم بعد از اینکه من آموزش وال ها رو به صورت کامل دادم براتون یه ویدیو کوتاه ضبط میکنم و اینو به صورت کامل آموزش میدم. دوستان به پایان جلسه 5 رسیدیم. نکته‌ای که میخوام اینجا خدمتتون عرض کنم اینه که ما در این آموزش ها داریم پروژه رو به صورت فاز 2 کار میکنیم و لزومی نداره که شما ستون ها رو میلیارد گذاری کنیم و تیرها رو به صورت دیتیل رسم کنیم.
به امید خدا وقتی که این دوره تموم شد و وارد جلسات پیشرفته شدیم و وارد دوره سازه شدیم، من در دوره سازه حتما آموزش میدم که چطور شما ستونها رو میلگرد گذاری کنین، میلگردها رو با میلگردهای انتظار چجوری درگیر کنین، چجوری بیس پلیت بذارید و پیچ و مهره کنین. تنها خواهشی که ازتون دارم اینه که کل ویدیوهای آموزشی رو به صورت کامل و با دقت ببینید، در طول آموزش نکته برداری کنید و تمرین و تمرین و تمرین به صورت مستمر داشته باشید. اگر این جلسه براتون مفید بود ممنون میشم که لایک کنید و با لایک هاتون به من انرژی بدید و برای دوست مهندستون حتما شیر کنید، اون هم به این آموزش ها احتیاج داره. بذاریم با هم دیگه پیشرفت کنیم. و اینکه بچه‌ها اگر سوالی داشتید و در طول مشاهده ویدیو به مشکلی برخوردید حتما در کامنت ها بنویسید، من پاسخگو هستم. و اگر تا الان سابسکرایب نکردید همین الان سابسکرایب کنید که جلسات آینده رو از دست ندید. دوستتون دارم. خدا نگهدار.